خب توی این ویدیو میخوام اصول اولیه ترکیب رنگ‌ها رو بهتون یاد بدم. تمام بایدها و نبایدها و چیزهایی که باید برای شروع مسیر بلد باشین رو توی این ویدیو بهتون توضیح میدم. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم در مورد رنگ ها صحبت بکنیم. یکی از چیزهایی که اگر تو زندگی ما نباشه زندگی ما بیروح و سرده. قبول کنین واقعا اینو. من امروز تصمیم گرفتم که اصول اولیه رنگ شناسی رو به شما یاد بدم، مخصوصا برای دوستانی که مبتدی هستن، که هر رنگی رو که اومد تو ذهنتون و خواستین بسازین بدونین که قانون و مراحلش چیه که بخواین اون رنگ رو بسازین و روی بستر نقاشیتون در واقع ازش استفاده بکنین. چون واقعا برای شروع واقعا ممکنه که ما خوشمون بیاد که بریم توی مغازه و انواع و اقسام رنگ‌های تیوپی که توی مغازه می‌بینیم رو برداریم و خریداری بکنیم، ولی درسته که اولش خیلی جذابه، ولی وقتی وارد دنیای حرفه‌ای نقاشی میشین می‌بینین که هم خیلی اصولی نیست که شما یه رنگ رو برین همون رو بخرین و روی سطح نقاشیتون در واقع کار بکنین، همین که اون رنگ پخته‌ای که باعث در واقع کامل شدن و پخته تر شدن نقاشی شما میشه رو ممکنه که بهتون نده. پس درست‌تر و اصولی‌تر اینه که رنگ‌ها رو شما خودتون بسازین و برای ساختن این رنگ‌ها باید واقعا دانش اولیه رو داشته باشین، چون اگه نداشته باشین واقعا ممکنه که هیچ وقت به اون رنگ اصولی و درست نرسین. بریم حالا مراحلش رو بهتون بگم. در درجه اول واسه ورود به دنیای حرفه‌ای رنگ‌ها ما باید چرخه رنگ ایتن رو بلد باشیم. یعنی شما این چرخه رنگ رو بلد باشین به میلیون ها رنگ دست پیدا میکنین که من آموزش کاملش رو داخل کانال گذاشتم و مرحله به مرحله اجرا کردم. الان دیگه اجراش نمی‌کنم که زمان ویدیو زیاد نشه، ولی لینکش رو اینجا میذارم که حتما خواستین تماشاش کنین. ولی خیلی کلی بخوام راجبش صحبت بکنم، ما کلا 3 رنگ اصلی داریم: زرد و قرمز و آبی، که از ترکیب این رنگ‌ها به رنگ‌های ثانویه میرسیم و از ترکیب رنگ‌های اصلی و رنگ‌های ثانویه به رنگ‌های اصطلاحاً ثالث یا رنگ‌های ترکیبی میرسیم. همین ترکیب رنگ ها با هم دیگه، حالا بریم پروسش رو توی در واقع آموزشی که گذاشتم ببینید، همین ترکیب رنگ ها باعث میشه شما به واقعا بی نهایت رنگ دست پیدا بکنین و وقتی سفید و سیاه رو هم وارد در واقع این ترکیباتتون بکنین، اصلا طیف وسیع از رنگ رو میتونین داشته باشین. حالا تونالیته چیه؟ دقیقاً همین موضوعیه که الان راجبش صحبت کردم. شما میتونین یک رنگ رو در روشن‌ترین حالت خودش درست بکنین و در تیره ترین حالت خودش درست بکنین. به طور مثال من الان میخوام رنگ قرمز رو براتون اجرا کنم. برای رنگ قرمز مثلا الان میخوام روشن‌ترین حالتش رو درست کنم. مقدار سفیدم رو بیشتر میریزم و شروع میکنم یه مقدار خیلی کم، واقعا به صورت نقطه‌ای، قرمز بهش اضافه میکنم. این میشه ترکیب در واقع این نقطه قرمز و با این حجم سفید میشه روشن‌ترین حالت قرمز من. حالا این هم توی مبحث اجرای تونالیته خیلی حرفه‌ای‌تر و دقیق‌تر من براتون اجرا میکنم تا ببینین که مرحله به مرحلهش به چه صورت. الان اینجا میخوام بهتون بگم که توی ساخت روشن ترین قسمت باید مقدار سفیدتون بیشتر و مقدار قرمزتون کمتر باشه. توی بخش ساخت رنگ تیره تر هم قرمزم رو برمیدارم و کم کم شروع میکنم بهش مشکی رو اضافه میکنم. این اضافه کردن کم کم رنگ یه نکته‌ایه که من خیلی روش تاکید دارم، چون باعث میشه شما مراحل اون ساخت رنگ رو ببینین و خیلی همون اول راه که حالا مبتدی هستین با یه خطای بزرگ مواجه نشین و کم کم به اون نتیجه‌ای که مطلوبتون هست برسین. میبینین الان اینجا چطوری شد؟ روشن‌ترین رنگ قرمز من و تیره ترین رنگ قرمز من کنار هم دیگه ساخته شد که شما میتونین خودتون قشنگ این پروسه رو هی با کم و زیاد کردن برای خودتون درست بکنید. حالا واقعا ساخت تونالیته کار همچین راحتی هم نیست، برای همین تصمیم گرفتم که
این بخش رو جداگانه یه ویدیو براش درست بکنم که شما پروسه کار رو خیلی درست و اصولی بتونین یاد بگیرین. فام یا هیو، این دوتا کلمه شاید خیلی به گوشتون خورده باشه. فام در واقع همون رنگ خالص ماست که سیاه و سفید و خاکستری بهش اضافه نشده. در واقع وقتی ما از فام صحبت میکنیم از یک رنگ پایه و خالص صحبت میکنیم، مثل زرد، قرمز، آبی، نارنجی و غیره. یکی دیگه از چیزایی که به نظر من خیلی توی رنگ ها مهمه دمای رنگه. شما دو دسته رنگ دارین، رنگ های گرم و رنگ های سرد، که رنگ های در واقع گرم ما زرد و قرمز و نارنجی هستن و رنگ های سرد ما سبز و بنفش و آبی هستن. وقتی این دوتا رو توی مغزتون جدا بکنین، موقع انتخاب رنگ واسه حالا هر سوژه‌ای، دکوراسیون داخلی، انتخاب لباس، انتخاب آرایش، نقاشی، توی هر سوژه‌ای، یعنی واقعا این چیزی که من دارم بهتون یاد میدم فقط مختص به نقاشی نیست. وقتی اینا رو بتونین تو ذهنتون تفکیک بکنین، اون سوژه مورد نظرتون که میاد تو ذهنتون، قشنگ میتونین اینا رو تو ذهنتون دسته بندی کنین که خب من میخوام اینجا رنگ گرم و سرد رو با هم ترکیب کنم، یا فقط میخوام رنگ سرد باشه، فقط رنگ گرم باشه. پس این دوتا دسته از رنگ رو هم کامل توی ذهنتون داشته باشین. حالا اشباع یا سچوریشن چیه؟ وقتی که یه رنگ توی بالاترین میزان در واقع خلوص و درخشندگی و رنگ خودشه، ما بهش میگیم که داره بالاترین میزان سچوریشن یا اشباع، یعنی در واقع اشباع شده از اون رنگی که داره. خب اگر که با خاکستری یا رنگ‌های مکملش ترکیب بشه، این میزان اشباعش کمتر میشه و میره رو به خاکستری و اون در واقع خلوص و درخشندگیش کمتر و کمتر میشه. مورد بعدی که خیلی مهمه و قبلا هم راجبش صحبت کردیم، ترکیب رنگ ها با هم دیگه است. شما برای رسیدن به یک رنگ اصولی باید یاد بگیرین که چطور رنگ ها رو با هم دیگه ترکیب کنید. مثلا چجوری رنگ پوست بسازین، چجوری انواع خاکستری بسازین. خود همین رنگ پوست ساختن انواع و اقسام ترکیب ها داره، خاکستری انواع و اقسام ترکیب ها داره. حالا الان میخوام رنگ پوست رو یه نمونه براتون بسازم. به طور مثال الان توی این رنگ پوستی که من میخوام بسازم 3 تا رنگ رو میخوام با هم دیگه ترکیب بکنم. رنگ زرد و قرمز و سفید رو میخوام با هم دیگه ترکیب بکنم و بهش یه مقدار کم آبی یا قهوه‌ای اضافه بکنم. دقت داشته باشین که برای ساخت رنگ پوست همونطور که گفتم خیلی کم کم رنگ ها رو اضافه میکنین تا به اون نتیجه مطلوب برسین. یهویی قرمز زیاد یا زرد زیاد اضافه نمیکنین. همینطور که میبینین من دارم انجام میدم، خیلی کوچولو کوچولو اضافه میکنم، هم میزنم و بعد هر موقع دیدم گرمی یا سردیش کمتره، رنگ مورد نظرم رو بهش اضافه میکنم و نتیجه هم به این صورت شد که میبینین. حالا رنگ پوست همونطور که گفتم انواع و اقسام ترکیب ها رو میتونین براش انجام بدین که من الان یه نمونهش رو براتون انجام دادم. حالا برای ساخت رنگ خاکستری هم خیلی ترکیبات متفاوتی هست. 2 تا ترکیب رو من الان براتون در واقع اجرا کردم که ببینین. هم میتونین در واقع رنگ‌های اصلی رو با رنگ‌های مکملشون ترکیب کنین و به خاکستری برسین که من حالا الان این ترکیبات رو انجام میدم، کنار هم میذارم که شما ببینین که تفاوتشون به چه صورت هستش. هم میتونین رنگ سفیدتون رو با مشکی ترکیب بکنین و در واقع به اون میزان خاکستری یا توسی یا حالا هر شدتی که مد نظرتون هست دست پیدا بکنین. این دیگه کاملا بستگی به نیاز اون لحظه‌تون واسه رسیدن به اون خاکستری مطلوب خودتون داره توی نقاشیتون. ببینید من الان خاکستری‌ها رو کنار همدیگه اجرا کردم که شما ببینید تفاوتشون با همدیگه چجوری شد و از هر کدوم از این ترکیبات چه خاکستری به دست اومد. حالا اشتباهات رایج توی مبحث رنگ به نظر من چند تا موردن. چیزی که من خودم به نظرم میرسه، یکی استفاده از رنگ مشکیه. مشکی خیلی میتونه به رنگ‌های شما آسیب بزنه، مخصوصا اگه قلقش دستتون نباشه یا مقدارش رو نتونین درست اضافه بکنین و کلا خیلی میتونه ریسک خطای کار شما رو بالا ببره.
یه نکته دیگه به نظرم ترکیب تصادفیه، یعنی شما اصلا بدون برنامه همینجور شروع کنین ترکیب کردن. درسته که ممکنه که از اون هم یه رنگی برای شما در واقع نتیجه بده و در بیاد، ولی بهتره که واقعا به صورت همینجوری تصادفی شروع نکنین ترکیب رنگ‌ها، چون واقعا ممکنه که به یه رنگ چرک بد برسین و بخوره توی ذوقتون، مثلا بذارین کنار این ترکیب کردن رنگ رو. پس بهتره اصولی اول یاد بگیریم، بعد شروع کنیم به ترکیب کردن. یکی دیگه از به نظرم اشتباه‌های رایج وابستگی شدید به همون رنگ‌های تیوبیه که اول ویدیو بهتون گفتم. خیلی جذابه که آدم تعداد زیادی رنگ بره خریداری بکنه و هی امتحانشون بکنه، ولی این باعث میشه که شما وابسته بشین به اینکه مثلا من اگه یه سبز خاصی رو میخوام میرم خب تیوبیشو میخرم. این وابستگی واقعا باور کنین یه جای کار خطرناک میشه. پس بهتره که تهیه بکنین، لذتش هم ببرین، ولی اصول درست ترکیب کردنش هم یاد بگیرین که هر موقع خواستین بتونین درستش کنین. حالا پیشنهاد خود من اینه که یه دفترچه داشته باشین و هر رنگی رو که میسازین توی اون دفترچه بکشین و حتی ترکیباتش رو برای خودتون بنویسین. این هم یه آلبوم رنگ برای خودتون میشه، هم یه دفتر در واقع الگوی رنگ براتون میشه که هر موقع خواستین بهش رجوع میکنین و اون رنگ رو میسازین. این خیلی به نظرم حرفه‌ایه. حالا اگر تونستین کتاب مبانی رنگ ها رو حتما تهیه کنین. من بارها توی ویدیوها معرفیش کردم. فکر کنم چاپش دیگه در واقع متوقف شده، ولی نسخه PDF یا آنلاینش رو میتونین تهیه بکنین. یه کتاب مرجع خیلی خوبه در مورد ترکیب رنگ‌ها و من آموزش کاملش رو هم یه ویدیو ساختم و راجع به کتاب توضیح دادم که مراحلش چیه، چجوری توضیح داده و خیلی جامع و خوبه. به عنوان یه کتاب همونطور که گفتم مرجع میتونین داشته باشین که هر موقع خواستین بهش رجوع کنین و اون رنگ‌هایی که دوست دارین رو برای خودتون بسازین. خب این چیزایی بود که من به ذهنم میرسید در مورد زمینه رنگ شناسی و مبانی رنگ بهتون توضیح بدم. باز اگه شما چیز دیگه هم به ذهنتون میرسه حتما داخل کامنت ها بنویسین که هم من استفاده کنم هم دوستان دیگه. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم اگه براتون مفید بود و دوست داشتین حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.